سلام علیکم دوستان عزیز و شنوندگان عزیز و ارجمند. امروز ما خواستیم برای شما عزیزان از کتاب بستان سعدی شیرازی سرکرده ایستاده از مقدمه آن بیت های سعدی بزرگوار را به قدر توانایی به قدر استطاعت کمتر شرح و بیان کرده باشیم. اصلا مسلمان نیست که فارس زبان و تاجیک باشد و سعدی شیرازی را نشناسد. کم خانه یافت می شود که در آن کتاب گلستان یا بستان سعدی وجود نداشته باشد. همه ما سعدی شیرازی را می شناسیم و از بیت های آن و از غزل های آن در معرکه و در جاهایی که ضرور می آید گفتگو میکنیم. بنابراین ما تصمیم گرفتیم از بستان سعدی شیرازی از مقدمه آن سر کرده ایستاده برای شما عزیزان کمتر بیان نماییم که سعدی بزرگوار برای ما این مصرع‌های زیبا را چند صد سالها پیش نوشتند و همچون پند و نصیحت گذاشته رفتند. خداوند سعدی شیرازی را رحمت و مغفرت کرده باشد که سعدی بزرگوار، سعدی شیرین کلام و شیرین سخن میگویند: به نام خداوند جان آفرین، حکیمی سخن در زبان آفرین. یعنی سعدی کتاب بستان خود را با نام خداوند یکتا و یگانه آغاز کرده. میگویند به نام آن خداوندی که جان را در بدن انسان آفرید. یعنی اصلا هر یک کاری مهمی که آغاز می شود باید با نام خداوند، با بسم الله آغاز شود، چون حدیث پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم هست که هر یک کاری شریف، هر یک کاری بزرگی که به بسم الله یعنی به نام خداوند آغاز می شود آن کار بی برکت و ناتمام می ماند. بنابراین به این گفته سعدی شیرازی عمل کرده ایستاده کتابشان را با نام خداوند شروع کرده. میگویند به نام آن خداوندی که جان را در بدن آفرید، حکیمی سخن در زبان آفرین. و به نام آن خداوندی حکیمی که سخن در زبان آفرید. همین سخن گفتن، امری سخن گفتن بر زبان قرار داد، یعنی بر زبان آفرید. خداوند قادر هست که دیگر اعضاهای انسان هم به کف درآورد. می تواند که دست انسان را به کف درآورد، می تواند که چشم انسان را به کف درآورد، می تواند که پای انسان را به کف درآورد. لیکن در این دنیا خداوند برای سخن گفتن زبان داد و زبان به گوییم سخن را آفرید. حکیمی سخن در زبان آفرین. آن خداوندی حکیمی مهربانی که سخنهای به زبان آفرید، یعنی امری سخن به زبان داد. خداوندی بخشنده ای دستگیر، کریمی خطا بخشی پوزش پذیر. و همچنین خداوندی بخشنده، آن خداوندی مهربان که چقدر که انسان گناه کند خداوند بخشاینده است. هیچگاه انسان نباید از رحمت خداوند ناامید نباشد. همیشه به رحمت خداوند امیدوار باشد که خداوند وقتی که بنده توبه کند حتما میبخشد. خداوندی بخشنده ای دستگیر. و همچنین خداوند یک صفتش همین که دستگیر هست. دستگیر بینوایان، دستگیر درماندگان،
کریمی خطا بخش پوزش پذیر. خداوندی کریمی که خطا بخش است. وقتی که انسان خطا میکند، یک کار خطا کرده دست میزند یا به یگان گناه دست میزند، وقتی که به درگاه خداوند که توبه کند، خداوند چیکار میکند؟ عذر آن را میپذیرد. خطا بخش پوزش پذیر یعنی عذر آن بنده قبول میکند. عزیزی که هر کس درش سر بیتافت، به هر در که شد هیچ عزت نیافت. آن خداوندی عزیزی که هر انسانی که از درگاه خداوند دور شد و روی گردانید، به هر دری که رود هیچ عزت نمی یابد. عزت و شرف فقط به درگاه خداوند است. خداوند کسی را که خواهد عزت می دهد، کسی را که خواهد خوار می کند. بنابراین هر کسی که از درگاه خداوند که دور شد و به هر دری که رود هیچ عزت نمی یابد. سری پادشاهان گردن فراز، به درگاه او بر زمینی نیاز. سری انسانهای گوییم پادشاهای بالا مقام به درگاه خداوند بر زمینی نیاز خم هست. همه چی انسانهای شاهزاده، چی انسانهای گدازاده، همه در درگاه خداوند یک هستند. همه پیشانی بر زمینی نیاز به پیش خداوند میگذارند. نگردن کشان را بگیرد به فور، نه عذر آوران را براند به جور. خداوند آنچنان مهربان برای بندگانش هست که انسانهای گردنکش از امر و فرمان خداوند گردن میکشد. دیگه انسانهای با تیزی مجازات نمیدهد، با تیزی آنهای به جزای اعمالشان نمیرساند، بلکه به آنها فرصت میدهد تا که توبه کنند، به درگاه خداوند بازگردند. نگردن کشان را بگیرد به فور. گردن کشان خداوند به فور و با تیزی نمیگیرد. نه عذر و آوران را براند به جور. و همچنین همون انسانهایی که گردن کش بودند و توبه کرده آیند، آنهای براند به جور. آنهای جور و ظلم که پیش نمی کند. نه عذر آوران را براند به جور، یعنی که انسانهایی که از گناههای خود توبه کرده ایستاده به درگاه خداوند باز میگردند، خداوند آنهای پیش نمی کند، بلکه عذر و معذرت آنها را قبول می کند. و اگر خشم گیرد ذکردار زیشت، چو باز آمدی ماجرا در نوشت. اگر از یک کاری ناشایمی که از بنده سر میزند خداوند خشم و غضب گرفته باشد و وقتی که توبه کند و به درگاه خداوند بازگردد، همه آن را با قلم عفو و کرمش بخشیده میگرداند. بنابراین یگان انسان باید از درگاه خداوند ناامید مباشد، همیشه با رحمت و عفو خداوند امیدوار باید باشد. چون یک بزرگی دیگر هم میگویند این درگاه ما درگاه ناامیدی نیست، 100 بار اگر توبه شکستی بازآی. یعنی میگن بازآی هر آنچه هستی بازآی. گر کافر و گبر و بت پرستی بازآی. تو چی که نباشی به درگاه من بیا میگوید خداوند. خواه کافر باشی، خواه بت پرست باشی، خواه آتش پرست باشی، به درگاه من توبه کرده آمدی، من آن گناه های پیشینه تو را عفو میگردانم. این درگاه ما درگاه ناامیدی نیست میگوید خداوند. 100 بار اگر توبه شکستی بازآی.
100 بار اگر توبه خودت را شکسته باشیم به درگاه من که بازگشته آمدی، من آن را محو خطاگی های گذشته را مغفرت میکنم. بنابراین به این گفته ها همه ما را خداوند موفق گرداند. از درگاه خداوند هیچ وقت ناامید مباشیم. خدا کند که گناه های گذشته ما را مغفرت کند خداوند. تا سبت های بعدی خدا نگهدارتان باشد. دوستان عزیز، خیر.